پسر فاطمه را پای پیاده نبرید. آی مردم، آی مردم، بگذارید عبا بردارد. پیرمردی که خمیده است عصا بردارد. ببریدش، ببرید از وسط مردم نه. هرچه خواهید بیارید ولی هیزم نه. بگذارید لبش یاد پیامبر بکند، وسط شعله کمی مادر بکند. از مسیر ببریدش که تماشا نشود، چشم از این در همسایه به او وا نشود. اصلا این مرد مگر پای دویدن دارد؟ اصلا این مرد مگر پای دویدن دارد؟ پیرمردی که خمیده است کشیدن دارد.